بسم الله الرحمن الرحیم. زیارت قبر و توسل. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. بگو نماز و تمام عبادات من و زندگی و مرگ من همه برای الله پروردگار جهانیان است، همتایی برای او نیست و به همین مأمور شده‌ام و من نخستین مسلمانم. زیارت قبر و توسل. الله خالق و روزی دهنده و بخشنده تمامی نعمتها و یکتا و یگانه هست. چگونه انسان به خود اجازه می‌دهد که به سوی مخلوقی همچون خود متوجه؟ آیا می‌دانید برای چی آفریده شده اید؟ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. من جن و انس را نیافریدم جز برای اینکه عبادتم کنند. شرک گناهی بزرگ است و هرگز بخشیده نمی‌شود. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. الله هرگز شرک را نمی بخشد و پایین تر از آن را برای هر کس که بخواهد و شایسته بداند موحد گناهکار بخشیده خواهد شد، اما عابد مشرک هرگز، زیرا مشرک با داشتن این عقیده بزرگترین ظلم را به الله جل جلاله مرتکب شده و ظالم هرگز رستگار نمی‌گردد. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. و جز الله چیزی را که نه سودی به تو میرساند و نه زیانی مخوان، اگر چنین کنی از ستمگاران خواهی. رها کنید قبر پرستی را، رها کنید پیر پرستی را، رها کنید زیارتها و بارگاهها را، رها کنید قبر پرستی را. مگر نشنیده اید که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از گچکاری و تزیین قبور و نشستن بر آن و ساختن بنا و گنبد و بارگاه بر روی آنها نهی فرموده‌اند؟ رها کنید قبر، رها کنید پیر پرستی را. پس برادران و خواهران مسلمان، بترسید از روزی که یوم لا ینفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سلیم. روزی که مال و فرزندان سودی نبخشد مگر کسی که با دلی پاک نزد الله بیاید. بترسید از روزی که برای حساب و کتاب حاضر شوید. در آن روز وجاءت كل نفس معها سائق و شهید. و هر نفسی را فرشته‌ای برای حساب و کتاب به حشر بکشاند و فرشته دیگری به اعمال نیک و بدش گواهی دهد. امروز این سخنان را نمیشنوید و یا باور نمی‌کنید و یا فراموش می‌کنید. آیا غافلید؟ آیا حقیقت را نمی‌بینید؟ لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. براستی از این امر در غفلت بودی، پس امروز پرده را از جلو چشمانت برداشتیم که امروز چشمانت تیز بین است. سلسله توحید، سلسله توحید و خواهر گرامی، مرگ به سراغ همه ما آمدنی است. هیچ کس نمیتواند از مرگ فرار کند و بعد از آن مسیر هر یک از ما مشخص می شود. موحدان و یکتاپرستان به باغی از باغهای بهشت و مشرکان و قبر پرستان و پیر پرستان و امام پرستان و زیارت پرستان به قهر جهنم می روند. حال انتخاب با شماست. فراموش
بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على نبینا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. اما بعد، برادران و خواهران مؤمن و مسلمان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله جل جلاله پیامبران علیهم السلام را فرستاد تا انسانها را از شرک و گمراهی برای حق و نور الهی راهنمایی کنند. دعوت همه پیامبران الهی به سوی توحید و یکتاپرستی و هم و غم ایشان علیهم السلام از بین بردن بتپرستی، شرک و بدعت بود. و در این راستا پیامبر محبوبمان محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم زحمات فراوانی کشیدند و در این راه آزارها و اذیت‌های فراوانی را متحمل گردیدند، حتی تا آخرین لحظات عمر شریفشان از هدایت و راهنمایی امت غافل نبودند. به همین دلیل است که الله عزوجل رسول محبوبمان صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم را چنین می‌ستاید: لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. به یقین پیامبری از خود شما به سویتان آمد که رنجهای شما بر او سخت است و اصرار بر هدایت شما دارد و نسبت به مؤمنان رؤوف و مهربان است. اگر آنها از حق روی بگردانند نگران مباش، بگو خداوند مرا کفایت می‌کند، هیچ معبودی به حق جز او نیست، بر او توکل کردم و او صاحب عرش بزرگ است. عزیز علیه ما عنتم یعنی این پیامبر خیرخواه شماست و نمیخواهد که شما دچار رنج و مشقت بشوید. حریص علیکم شیفته شما و شیفته پیروزی شماست و یکی از مواردی که ثابت می‌کند که ایشان رنج و مشقت ما را نمی‌خواهند و شیفته سعادت ما هستند این که از توحید پاسداری کرده و راه شرک را مسدود نمودند و راه درست و صحیح و راه غلط و نادرست را آشکار نمودند که همه اینها بیانگر همین حرص و دلسوزی ایشان نسبت به ما است. حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها آخرین ساعات عمر مبارک رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را که چاشتگاه روز دوشنبه 12 ربیع الاول بود این گونه به تصویر کشیدند. ایشان می‌فرمایند وقتی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به شدت درد می‌کشیدند، گاهی عمامه‌شان را بر روی چهره خود می‌کشیده و هنگامی که تب می‌کردند آن را از صورت خویش برمی‌داشتند و در همان حال می‌فرمودند خداوند یهودیان و مسیحیان یعنی نصارا را که قبرهای پیامبران خویش را عبادتگاه کردند مورد لعن و نفرین قرار می‌دهد. آری برادران و خواهران مسلمان، حتی در سکرات جان کندن مرگ نیز رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم از هدایت امت و برحذر داشتن آنها از شرک و بدعت غافل نبودند. ولی متاسفانه که یکی از اعمال شرک‌آمیز و بدعتی که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تا آخرین لحظات عمر مبارک خود از آن منع نمودند امروزه به پیمانه وسیع گریبانگیر مسلمانان شده است. آیا این انسانها از الله جل جلاله نمی‌ترسند؟ آیا از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم خجالت نمی‌کشند؟ چگونه با محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم در روز قیامت روبرو می‌شوند در حالی که با دستورات ایشان مخالفت نمودند؟ زیرا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از ساختن بارگاه بر روی قبور صالحین و تعظیم آنها به شدت منع کرده بودند. باید دانست که بنای ساختمان و گنبد و بارگاه بر قبور صالحان و نیکمردان عادتی است قدیمی که پیشینه دیری ندارد. در میان مردم
کم نبودند کسانی که گنبد و بارگاه را به هدف تعظیم و بزرگداشت صاحب قبر بنا می‌نمودند. البته درجات این بزرگداشت با هم متفاوت بود که گاهی به تقدیس و عبادت آنها می‌انجامید. بررسی تاریخ بتپرستی نشان می‌دهد که در آغاز بنای قبور و زیارتگاه‌ها به خاطر یادبود شخصیت‌ها بود، اما کم کم به تقدیس و عبادت آنها منجر می‌شد. به همین دلیل ساختن مسجد و بارگاه بر سر قبور صالحان مثل ساختن مجسمه‌ها و تمثال‌ها شدیداً در اسلام حرام و ممنوع اعلان شده است. زیرا انسان‌هایی همچون قوم نوح علیه السلام سنگ‌هایی را که برای یادآوری و تعظیم بزرگان و افراد صالح ساخته و تراشیده بودند کم کم مورد پرستش قرار می‌دادند و مساجد و بناهایی را که بر قبور صالحان برپا کرده بودند به تدریج مورد تقدیس قرار دادند و با در و دیوار آن درست مثل بت‌ها و مجسمه‌هایی که مشرکان با آن رفتار می‌کردند عمل نمودند. زمانی که اسلام آمد با این دو مظهر از مظاهر شرک و بتپرستی به شدت جنگید و در محو و نابودی این اعمال مسخره که سرانجام به شرک می‌انجامد شدت عمل به خرج داد. در صحیح مسلم و مسند امام احمد و دیگر کتب حدیث علی رضی الله تعالی عنه خود می‌فرماید رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مرا به شهر برای خراب کردن مقبره‌ها و شکستن مجسمه‌ها و بت‌ها فرستادند. می‌بینیم که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از نظر گمراه ساختن انسان‌ها ساختمان‌ها و گنبدها و بارگاه‌های بلند قبور و بت‌ها و مجسمه‌های نصب شده را با هم برابر می‌دانستند و یکسان قرار دادند و به ویرانی هر دو با هم دستور دادند. در ابو داود از ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند خانه‌هایتان را قبرستان نسازید و قبر مرا محل جشن و تجمع قرار مدهید و برای من درود بفرستید، زیرا از هر کجا درود بفرستید به من میرسد. و از علی ابن حسین رضی الله تعالی عنه که معروف به زین العابدین است روایت است که مردی را دید که سعی داشت خود را به جای خالی نزد قبر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم برساند و در آنجا دعا بکند. علی ابن حسین رضی الله تعالی عنهما او را از این کار منع کرد و فرمود برایت حدیثی را از پدرم شنیدم و او از جدم شنیده است روایت میکنم. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند قبر مرا محل جشن و تجمع قرار ندهید و خانه‌هایتان را قبرستان نسازید و برای من درود بفرستید، زیرا سلام و درودهایی که شما هر کجا باشید برای من بفرستید میرسد. آری برادران و خواهران مسلمان، میخواهیم از زیارت قبرها صحبت نماییم که متاسفانه تبدیل به پرستش قبرها شده است. یک از بدعت‌هایی که هزاران بدعت دیگر را به همراه خود داشته و بیشتر مردم به آن مبتلا گشته و عمر و مال خود را در آن صرف کردند. برادران و خواهران مسلمان، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حریصانه می‌کوشیدند تا امتشان را از تمام راه‌ها و وسایلی که به شرک به الله جل جلاله می‌انجامد برحذر بدارند و در این راه با صبر و تحمل همه رنجها و زحمات را به جان و دل خریدند تا راه درست به حق و حقیقت را برایمان آشکار نمایند. و پدر و مادرم فدایت شوم ای رسول الله که برای هدایت ما از هیچ زحمتی دریغ نکردید. آری ای رسول الله، ای پیامبر محبوبمان، درود و سلام الله بر شما باد. آمدید و تمام این گمراهی‌ها و خیال‌های واهی دوران جاهلیت را دیدید و از طرف الله جل جلاله مأمور شدید که این اوضاع آشفته را سامان ببخشید و پروردگار مردم را به طور صحیح و شایسته همانطور که سایر پیامبران که درود الله بر شما و آنان باد به مردم شناساندند. آمدید تا الله جل جلاله را به مردم معرفی کنید و عهد بستید که تمام سختی‌ها، شکنجه‌ها، بلاها و رنج‌هایی را که در طول این راه می‌دیدید با جان و دل تحمل کنید. خون از بدن مبارکتان جاری شد، دندانهای مبارکتان شهید گشت، رخسار مبارکتان زخمی گردید، اما شما همه این مشکلات را تحمل کردید و با نام و یاد الله دست به کار شدید. با نزول سوره کافرون به کافران اعلان کردید که ای جماعت کافران، لا اعبد ما تعبدون، نمی پرستم آنچه را که شما به جز الله می پرستید
و شما هم نمی پرستید آنچه را که من می پرستم. ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد. نه من چیزی را می پرستم که شما عبادت می کنید و نه شما چیزی را می پرستید که من عبادت می کنم. پس لکم دینکم ولی دین. دین خودتان برای خودتان و دین من برای خودم. و از همینجا جدایی عقیده و آیین اسلام را از کافران و مشرکان مکه اعلان داشتید و روش عبادت خود را با روش عبادتشان جدا نمودید. دیدید یاران جانبازتان را، اصحاب گران قدرتان را مقابل دیدگانتان با شیوه‌های وحشتناک و وحشیانه شکنجه می‌دهند. یاسرها و سمیها را زیر شکنجه به شهادت رساندند، اما بلالها و خبابها و صهیبها و عمرها و غیره بمانند که چه بر سرشان آمد. 3 سال تمام در شعب ابی طالب گرسنگی‌ها و سختی‌ها و محنت‌ها، مرگ‌ها، ترس‌ها، صدمه‌ها، بلاها، لطمه‌ها و مصیبت‌ها و مرگ همسر مهربانتان خدیجه رضی الله تعالی عنها شما را از هدفتان دور نساخت و همچنان پا بر جا و ثابت قدم بودید. تمام هجرت‌ها و جدایی‌ها از همه چیز و همه کس غیر از الله را فقط به جرم این که می گفتید پروردگار ما تنها الله است تحمل کردید. ای رسول الله، آمدید و تمام این تاریکی‌ها و سردرگمی‌های شرک و کفر را نابود نمودید و برای رشد درخت اسلام با خون پاک خود و اصحابتان آن را آبیاری نمودید. ای پیامبر محبوبمان، این بود برخی از داستان مصاحب و سختی‌هایتان. اما ای کاش می‌دیدید که امروز بسیاری از امت شما زحمات و تلاش‌ها و سختی‌هایی که برای نجات و سعادتشان متحمل شده بودید را فراموش کردند. کاش می‌دیدید که اکنون آن چیزی را که به خاطرش مبعوث گشتید چگونه ترک کردند. کاش می‌دیدید که چگونه کم کم جانب انحراف و کجروی را در پیش گرفتند و اکنون به جای رسیدند که بر لبه پرتگاه شرک و نابودی قرار گرفتند. کاش می‌دیدید که چگونه به امانتی که به آنها سپرده بودید خیانت می‌کنند و به آن پشت کرده و به چیزهای دیگری همچون فلسفه و کلام و تصوف و عرفان و زیارت و قبر و پیر و ملنگ روی آوردند و سنت شما را به جای نمی‌آورند. بگذریم از این که به دین خدا خیانت می‌کنند و کتاب الله و سنت شما را به بهای اندک می‌فروشند و دین الله جل جلاله او را تحریف می‌کنند. آری ای پیامبر محبوبمان، براستی حق دارید که در پیشگاه پروردگارتان از همین امتتان شکایت کنید و زبان به گله بگشایید که وقال الرسول یا رب این قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. و پیامبر عرض می کند پروردگارا، قوم من این قرآن را ترک کرده و از آن دوری گزیدند. آری ای رسول الله، ای پیامبر محبوبمان، می‌خواهیم آنچه را که به خاطرش مبعوث شدید که همانا عبادت و ارتباط مستقیم الله جل جلاله و نفی هر گونه شرک و وساطت بین الله و بندگانش میباشد را به برادران و خواهران مسلمانمان بیان نماییم. شکی نیست که حکمت نهی کردن اسلام از بزرگداشت و تعظیم قبور جلوگیری از گام برداشتن به سوی شرک است، چنان که در قوم نوح علیه السلام مشاهده میشد. غلو در صالحین آنها تبدیل به بت‌هایی شد که عبادت میشدند. به همین جهت پیامبر محبوبمان صلی الله علیه و آله و سلم در حال رحلت از این جهان مرتب دعا میکردند و میفرمودند الهی قبر مرا بتی قرار نده که پرستش شود. و در صحیح مسلم روایت شده که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از گچکاری و تزیین قبر و نشستن بر آن و ساختن بنا و بارگاه بر روی آن نهی فرمودند. اما جای بسی تأسف است
آنچه که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نهی فرمودند، مسلمانانی که حتی شدیداً خود را معتقد و پایبند به اسلام نشان میدهند مرتکب میشوند و بر قبور بعضی از افراد صالح مراسم برگزار میکنند و در کنار آن به اعتکاف می‌نشینند، بر آنها بنا و گنبد و بارگاه می‌سازند، تزیین و زینتشان می‌دهند، بر آنها مسجد و گنبدهای طلایی می‌سازند، چراغ و شمع روشن می‌کنند و در برابرشان خاضعانه ایستاده و احیانا نماز می‌خوانند و نذر می‌کنند، خیراتها و صدقات خود را به حساب این زیارتها می‌ریزند، در حالی که به زندگان فقیر و ندار چیزی از خیرات و صدقاتشان تعلق نمیگیرد. و یا همچون کعبه پیرامون آن طواف میکنند، بر آن دست میکشند و میبوسند و حتی در برابرشان خاشعانه و نیازمندانه ایستاده و استغاثه نموده و سر به سجده میافتند و ادای قرض و گشایش سختیها و شفای مریض و طلب فرزند و پیروزی بر دشمنان و غیره را میخواهند. و برخی هم خواسته ها و حاجات خیش را برای صاحب قبر نه به صورت شفاهی بلکه کتباً به صورت نامه روی کاغذ مینویسند و این چنین دچار شرک میشوند. آیا آن امت اسلامی که برای امتهای دیگر برگزیده شده و بایستی نمونه و الگو و شاهد بر آنان قرار گیرد باید این چنین باشد؟ آیا ملتی که شعارشان توحید و لا اله الا الله هست و با همین شعار از دیگر ملتها جدا و شناخته میشوند باید چنین خصوصیاتی میتوانند ادعای یکتاپرستی و یگانه پرستی و رهبری بشریت را داشته باشند؟ هرگز برادران و خواهران مسلمان. به دلیل اینکه بیشتر خرافات و بدعتها مانند پرستش قبرها و غلو در آن از مذهب باطل رافضه در بین مسلمانان سرایت کرده و روافض به دروغ خود را پیرو و شیعه ائمه اهل بیت می‌دانند، ما بران شدیم تا روایاتی از کتب شیعه به نقل از ائمه اهل بیت نقل نماییم تا حقیقت موضوع بر همه مسلمانان آشکار شود. در کتاب من لا یحضر الفقیه و وسایل شیعه از جعفر صادق رحمت الله علیه چنین نقل شده است: پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از اینکه بر قبری نماز بگذارند یا بر آن بنشینند و یا بر آن بنا و ضریح بسازند نهی فرموده است و یهود و نصارا را لعنت نمودند که بر قبور انبیا مسجد ساختند. و در فروع کافی جلد 3 صفحه 228 و من لا یحضر الفقیه صفحه 821 و وسایل شیعه جلد 2 صفحه 887 از سماع بن مهران روایت است که گفت درباره زیارت قبور و ساختن مسجد بر آن از جعفر صادق رحمت الله علیه پرسیدم. ایشان فرمود زیارت قبور اشکالی ندارد، اما در کنار قبر مسجد ساخته نشود. و همچنین در من لا یحضر الفقیه از جعفر صادق رحمت الله علیه روایت است که می‌فرماید هر چیزی که غیر از خاک خود قبر بر روی قبر گذاشته و یا ریخته شود بر مرده سنگینی می‌کند. و در فروع کافی جلد 3 صفحه 202 و وسایل شیعه جلد 2 صفحه 864 از جعفر صادق رحمت الله علیه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند جز خاکی که از خود قبر بیرون آورده شود خاک دیگری بر آن ریخته نشود. و در من لا یحضر الفقیه جلد 1 صفحه 135 و وسایل شیعه جلد 2 صفحه 868 از امیر المؤمنین علی رضی الله تعالی عنه روایت است که فرمودند کسی که قبری را بازسازی کند یا تمثالی بسازد یقینا و بدون شک از اسلام خارج شده. و در وسایل شیعه جلد 2 صفحه 869 و جلد 3 صفحه 62 از جعفر صادق رحمت الله علیه روایت است که امیر المؤمنین علی رضی الله تعالی عنه فرمود رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مرا به مدینه فرستاد و فرمود هر عکسی را دیدی نابود کن و هر قبری را دیدی هموارش کن. و در الاستبصار جلد 1 صفحه 217 و وسایل شیعه جلد 2 صفحه 869 از علی بن جعفر رحمت الله علیه روایت است که از موسی کاظم رحمت الله علیه پرسیدم آیا ساختن قبر و نشستن بر آن جایز است؟ فرمود ساختن قبر و نشستن بر آن و گچ کردن و گل کردن آن جایز نیست. اما مسلمانان امروزی خاصتا کسانی که ادعای محبت اهل بیت را دارند در قدم اول با امامان خود مخالفت می‌کنند
و با وجود این همه دلایل فراوانی که اسلام از زبان قرآن کریم و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و صحابه و ائمه اهل بیت رضی الله عنهم اجمعین بیان داشته و در کتب معتبر خود آنها ذکر شده است که ما تنها چند روایت آن را ذکر کردیم، تمام این دلایل را نادیده گرفته و بر قبور صالحان و بزرگان دین زیارتگاه‌ها و بارگاه‌ها ساختند و در برافراشتن و ساختن بناها و ذرایح و آرامگاه‌های مجلل و با شکوه و مزین با هم به نزاع و مسابقه برخاسته و از همدیگر سبقت و پیشی می‌گیرند، تا جایی که بر اسمهای بی‌مسمی در جاهای دور افتاده نیز ضریح‌هایی و زیارتگاه‌هایی ساخته شده و این زیارت‌ها تبدیل شده به دکانی برای دزدی مال مردم جاهل و نادان به نام دین و عده‌ای فرصت طلب با جمع شدن به گرد این مزارها به نام سید و خواجه و پیر و ملنگ و ایشان به گدایی یا بهتر بگوییم دزدی به نام دین مصروفند و سبب این همه شرک و گمراهی توسل و واسطه قرار دادن بندگان یا زیارتها و قبرها در نزد الله جل جلاله می باشد. متوسل و دفع به دامان شدن به غیر الله جل جلاله موضوع دیگری است که مانند پرستش قبر اسلام آن را شرک دانسته است، زیرا هیچ موجود دیگری مانند الله جل جلاله نیست و هیچ کسی قدرتی غیبی ندارد که بتواند همه جا حاضر و ناظر و قاهر و محیط بر همه چیز باشد که مردم در هر مکان و زمانی به او دسترسی داشته و هر وقت بخواهند متوسل شوند. اگر چنانچه موجودی در جهان دارای چنین صفاتی باشد، العیاذ بالله همتای الله جل جلاله است که این در اسلام کفر و شرکی آشکار می باشد. انسان بایستی به ذاتی متوسل شود که مقید به مکان و زمان نباشد و خود خالق مکان و زمان و هر چیز بوده، همه جا حاضر و ناظر، آگاه به همه کارها و امور و همه چیز در دست او و مالک نفع و زیان باشد که این هم تنها مختص الله جل جلاله است و بس. و اگر کسی این صفات را به موجودی غیر از الله جل جلاله نسبت دهد مشرک است و به عبارت دیگر کسی که به غیر الله جل جلاله آگاهانه و یا از روی ندانستن متوسل شود دچار شرک شده است. قرآن کریم بیان می‌کند که توسل به غیر الله جل جلاله یک نوع انحراف عقیدتی و فکری از صراط مستقیم و شرک به الله جل جلاله میباشد، چنانکه می‌فرماید ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. و هر کس در تمام کارها به الله متوسل شود بیگمان به راه راست و مستقیم راهنمود شده است. واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. و به الله متوسل شوید که او تنها سرپرست و یاور شماست و چه سرور و یاور نیک و چه کمک کننده خوبی است. پس با توجه به این حقایق هر کس که می‌خواهد راه راست و درست را طی کند و دین خود را برای الله جل جلاله خالص گرداند و تنها او را عبادت کند و خود را داخل در رحمتش نماید و الله عزوجل را مولا و یاور خود بداند، باید که فقط به او تعالی متوسل شود و از غیر او دل ببرد و در غیر این صورت از راه راست و مستقیم منحرف شده و همتایی برای خداوند سبحان تراشیده و مشرک گشته است. و اما در مورد گرفتن وسیله برای نزدیکی به الله جل جلاله قرآن کریم می‌فرماید ای مؤمنان تقوا پیش سازید و برای تقرب به الله وسیله بجویید و در راه او جهاد کنید تا از این طریق رستگار شوید. برخی از مسلمانان امروزی کلمه وسیله را در این آیه به وساطت بین انسان و الله جل جلاله تعبیر و تفسیر کردند، یعنی مؤمنان برای تقرب جستن به الله جل جلاله ناگزیر باید بندگان خاصش
همچون انبیا و اولیا و امامان و صالحان را واسطه قرار دهند. آنها معتقدند که این عمل برای نزدیکی به الله جل جلاله و صلاح و رستگاری کفایت می‌کند. اما چنین تعبیری از معنای وسیله به زعم متوسلین به اشخاص با اسلام مغایرت دارد. اولا وسیله تقوا یعنی ایمان به الله جل جلاله و عمل شایسته است. در توضیح آیه فوق آیات دیگری آمده که نشان می‌دهد نزدیکی به الله جل جلاله جز با ایمان به او تعالی و اعمال پاکیزه و پسندیده که موجب رضایت الله جل جلاله و تقرب به او می‌گردد به دست نمی‌آید و وساطت هیچ کس هر اندازه هم متقی و به الله جل جلاله نزدیک باشد در تقرب به الله جل جلاله و رستگاری و فلاح وی دخالت ندارد. یا ایها الذین آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده. ای کسانی که ایمان آورده اید، تنها برای خالق خویش رکوع و سجده کنید و تعظیم برید و به خاک افتید و پروردگار خویش را به تنهایی پرستش نمایید و کارهای نیک انجام دهید تا رستگار شوید و در راه الله جهاد کنید. من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها وما ربك بظلام للعبید. هر کس کاری نیکی انجام دهد برای خودش کرده است و هر کس کار بدی انجام دهد به زیان خود کرده است و پروردگارت کوچکترین ظلمی نسبت به بندگان خود روا نمی‌دارد. این آیه مسئولیت فردی را مشخص می‌سازد که عمل انسان اگر نیکو و پسندیده باشد البته او به الله جل جلاله نزدیک می‌شود و همین عمل اگر در جهت شرارت و ناپسندی انجام گیرد او را از تقرب به درگاهش باز می‌دارد. پس نزدیکی به الله جل جلاله جز با ایمان به الله جل جلاله و روز آخرت و انجام اعمال شایسته به دست نمی‌آید و وساطت کسی در تقرب به الله جل جلاله نمی‌تواند مؤثر واقع شود. و باید بدانیم که توسل مشروع که شریعت الله جل جلاله آن را جایز قرار داده است عبارت است از توسل به ذات الله جل جلاله، مانند این که بگویید یا الله. دوم توسل به یکی از اسما و صفات الله جل جلاله، مانند یا رحمان، یا رحیم، یا حی، یا قیوم، یا مانند این که بگوییم اللهم برحمتک استغیث، خدایا به رحمت تو دادرسی و استغاثه میکنم یا فریادرسی میکنم. سوم توسل به دعای مرد صالحی که زنده است و وجود دارد. چهارم توسل به عمل نیک و صالح، مانند قصه اصحاب غاری که صخره‌ای در غار را بر روی آنها بست و الله جل جلاله را با اعمال صالحی که هر یک از آنها انجام داده بودند دعا کردند و الله جل جلاله مشکل آنها را برطرف کرد و از غار بیرون آمدند. و ممکن است بگویید الهی به دوستی و محبت من به پیامبرت و توحیدم به تو و طاعتم به تو فلان چیز را به من بده. برادران و خواهران مسلمان، اسلام با شرک و بتپرستی دوران جاهلیت جنگید تا همین وساطت بین الله جل جلاله و بندگانش را از میان بردارد و مردم را مستقیما بدون واسطه به الله جل جلاله متوجه گرداند و همه افراد بشر را در ارتباط با خالقشان برابر بداند. تمام مردم همان گونه که در بشریت برابرند در ارتباط با الله جل جلاله و مسئولیت فردی در قبال اعمالشان نیز برابرند، زیرا در قبال همین مسئولیت فردی است که جزا و پاداش الهی تحقق می‌پذیرد و رضایت الله جل جلاله حاصل و نهایتاً به بهشتش نائل می‌گردند و یا برعکس خشم و دوزخ الله جل جلاله نصیبشان می‌گردد و از راه سعادت و فلاح دور می‌شوند. خداوند تبارک و تعالی می‌فرماید کل نفس بما کسبت رهینه، هر کسی در گرو اعمال خویش است. این احسنتم احسنتم لانفسکم و این اسأتم فلها. اگر
نیکی کنید به خودتان میکنید و اگر بدی کنید به خودتان بدی میکنید. ولا تزر وازرة وزر اخرى و هیچ کس بار گناه دیگری را بر دوش نمی کشد. همین گوناگونی جزای الهی بر حسب تنوع و گوناگونی اعمال است که ثابت می کند الله جل جلاله هرگز به بندگان خود ظلم روا نمی دارد. و ما ربک بظلام للعبید. پس وسیله در آیه وابتغوا الیه الوسیله تنها به معنای ایمان و عمل صالح و شایسته است که مؤمن آن را انجام می‌دهد و هموست که مسئولیت آن را به عهده دارد. حال به بررسی دقیق‌تر آیه می‌پردازیم. این آیه ابتدا مؤمنین را مورد خطاب قرار می‌دهد. یا ایها الذین آمنوا، و مثل همیشه از آنها می‌خواهد که تقوا و پرهیزگاری پیشه کنند. اتقوا الله. و برای این کار بر آنها لازم می‌داند که وسیله و توشه‌ای بجویند. وابتغوا الیه الوسیله، و در راهش جهاد و کوشش کنند. و جاهدوا فی سبیله، تا از غضب الله جل جلاله برهند و رستگار شوند. لعلکم تفلحون. زیرا منزلت متقین بالاتر از مؤمنین است، همان گونه که درجه مؤمنین از مسلمین بالاتر است. و این متقین هستند که نزد الله جل جلاله گرامی‌تر و رستگار به حساب می‌آیند. بدین معنی که پرهیزگاران علاوه بر ایمان به الله جل جلاله و روز آخرت و غیب و دیگر پایه‌های ایمان، اعمالی را که موجب پسند و رضایت پروردگارشان هست انجام داده و از اعمالی که مورد غضب و خشم او تعالی می‌گردد خودداری می‌ورزند و بدین طریق تقرب او را می‌جویند و به او تعالی متوسل می‌شوند. نه به مرده‌ای توسل می‌کنند و نه قبری را زیارتگاه قرار می‌دهند. حتی از عبادت در کنار قبر نیز دوری می‌کنند، زیرا یکی از راه‌های بارز شرک به الله جل جلاله عبادت در کنار قبور است. به خاطر اینکه شما اگر در کنار قبر فلان انسان صالح الله جل جلاله را پرستش می‌کنید، یقیناً برای این کارتان انگیزه‌ای دارید و انگیزش این است که چون این شخص اهل تقوا و صلاح بوده است، بی تردید عبادت در مجاورت قبر او برای شما حامل برکت خواهد بود. این اعتقاد به تدریج در میان سایرین شیوع پیدا می‌کند و آنها زمین‌های مجاور قبور صالحین را زمین‌های مبارک و مقدس تصور می‌کنند و بدین صورت وارد مرحله شرک اکبر می‌گردند. پس وقتی عبادت الله جل جلاله در مجاورت قبور جایز نیست، پس چگونه عبادت خود قبر جایز خواهد بود؟ قبر پرستان حتی دیوارها و به قول آنها حرم قبر و بناهای اطراف آن را مقدس و مبارک میپندارند و از آنها طلب حاجت میکنند و مرتکب اعمالی میگردند که انسان عاقل حتی تصور آن را هم نمیکند. در صحیح بخاری از صدیقه بنت صدیق محبوبه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها روایت است که ام سلمه رضی الله تعالی عنها همسر پاک رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم برای آن حضرت از کلیسایی که در حبشه دیده بود و در آن تصاویر وجود داشت تعریف میکرد. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آنان وقتی از میانشان انسانی صالح فوت میکرد بر قبرش مسجدی یعنی بارگاه و زیارتی میساختند و در آن تصویرهای نقاشی میکردند. اینها بدترین خلق نزد خدایند. اینها دو نوع فتنه و گناه را با هم مرتکب میشدند، یکی پرستش قبر، دیگری تمثال و تصاویر. به خاطر همین بود که قبر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را آشکار نکردند و ایشان را در خانه عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها به خاک سپردند تا مبادا قبر ایشان را سجدگاه قرار دهند. زیرا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در آخرین لحظات زندگی و پس از عمری که نهال توحید را در دل اصحاب خود غرس نموده بودند، باز هم به خاطر اهمیت والای این مسئله از آن غفلت نورزیدند و امتشان و به ویژه اصحابشان را از آن برحذر داشتند و یهود و نصارا را به خاطر ساختن مسجد و زیارت روی قبور انبیای خود نفرین کردند و خاطر نشان ساختند که این کار از گناهان کبیره است تا مبادا امتشان به آن مبتلا بشوند. مسجد قرار دادن قبر سه صورت دارد. اول اینکه قبر را سجده بکنند و این زشترین صورت آنها و منتهی به کفر اکبر است. دوم اینکه به سوی قبر نماز بخوانند و هدفش سجده قبر نباشد، بلکه قبر را وسیله قبول شدن نماز بداند.
سوم اینکه قبر را داخل مسجد قرار بدهند. به خاطر همین قبر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را در مکان عام و در میان سایر مسلمانان و مردگان قبرستان بقیع قرار ندادند تا مبادا نسل‌های بعدی آن را سجدگاه قرار بدهند، که این یکی از حکمت‌هایی است که قبر پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در داخل حجره حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وجود دارد. علت دیگری نیز برای این کار وجود داشت و آن حدیثی بود که ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نقل کردند که پیامبران در هر قطعه زمینی که وفات کنند در همانجا باید دفن شوند. برخی از مسلمانان میپندارند که قبر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم داخل مسجد ایشان قرار داده شده است، در حالی که چنین نیست، بلکه قبر ایشان داخل حجره عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها است که در آن زمان بیرون محوطه مسجد بوده است. و صحابه رضی الله عنهم اجمعین نیز به خاطر همان وصیت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم که فرمودند قبر مرا مسجد قرار ندهید، 3 دیوار یکی بعد از دیگری میان قبر و مسجد رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ساختند. و اکنون که مسجد گسترش پیدا کرده، ظاهرا این طور به نظر میرسد که قبر آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم داخل مسجد قرار دارد، در حالی که چنین نیست. این آخرین وصیت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بود که ای مسلمانان قبر مرا مسجد قرار ندهید. ولی متاسفانه این کار در میان امت انجام گرفت. ساختن مساجد در کنار قبرها و ایجاد قبر در کنار مساجد از راههای شرک به الله جل جلاله می باشد که متاسفانه امروز بسیاری از مسلمانها گرفتار این مرض گشتند و یقینا وسیله چیزی منجر به خود آن میگردد. در صحیح مسلم روایت است که 5 روز قبل از وفاتشان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند امتهای قبل از شما قبرهای پیامبران خیش را مسجد قرار میدادند، مواظب باشید که شما قبور را مساجد نگردانید، من شما را از این کار باز می‌دارم. بدین صورت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در آخرین روزهای زندگیشان این کار را ممنوع اعلام کردند و کسانی را که چنین کردند لعن و نفرین نمودند و اگر کسی به طرف قبری فقط نماز بخواند بدون اینکه مسجدی بسازد باز هم مشمول همین حکم و همین لعن و نفرین ها می شود. در مسند امام احمد رحمت الله علیه از ابن مسعود رضی الله تعالی عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند از بدترین انسانها هستند کسانی که انگام برپایی قیامت زنده باشند و همچنین کسانی که قبرها را مسجد قرار میدهند. بنابراین علما اتفاق دارند که سد راه چیزی که به شرک و به محرمات میانجامد فرض است. از این رو نماز خواندن در مسجدی که روی قبر یا در مجاورت آن ساخته شده است جایز نیست. چنانکه در تعلیقات امام بخاری رحمت الله علیه روایت از عمر رضی الله تعالی عنه منقول است که ایشان انس رضی الله تعالی عنه را دید که کنار قبری نماز میگذارد. فرمود القبر، یعنی مواظب باش که آنجا قبری وجود دارد و این بیانگر آن است که نماز در کنار قبرها جایز نیست، زیرا این عمل از وسایل و راههایی است که به شرک میانجامد. با توجه به این احادیث و روایات اندکی به حال مسلمانان امروزی بیندیشید و ببینید که چگونه در شهرهای اسلامی گنبدهای بزرگ و شامخی روی قبرها میسازند و گرد آنها طواف مینمایند و نیازهای خود را عرضه می‌دارند و چه داستانهای دروغین در مورد این که قبر فلان بزرگ شفابخش و مستجاب الدعوات و باب الحوائج و غیره مزخرفات میباشد بیان میکنند. آنگاه غربت و بیکسی اسلام و دوری از سنت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برایتان آشکار می شود. به ویژه وقتی ببینید که آنها این کارها را به نام اسلام و به نام توحید انجام می دهند. واقعا غربتی که در زمان حاضر دامنگیر اسلام شده در هیچ زمانی دامنگیر آن نشده است و اگر کسی آنان را از این کار باز دارد او را متهم به افراط و نادانی و عدم درک اسلام می‌کنند، در حالی که او آنها را به سوی الله عزوجل می‌خواند و آنها او را به سوی آتش دوزخ دعوت می‌کنند. حال ببینیم که با وجود منع کردن رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این قبر پرستی و شرک و بدعت چگونه در میان مسلمانان گسترش پیدا کرد. یکی از اسباب این گمراهی غلو و افراط یا غلو و افراط در مورد احترام و بزرگداشت بیش از حد قبور صالحین بود، زیرا آنها را به بت‌هایی که به غیر از الله جل جلاله پرستش می‌شوند تبدیل ساخت.
در شریعت اسلام فرقی برای ساختار قبرها وجود ندارد. یعنی دلیلی در دست نیست که نشان دهد باید که قبر فلان انسان صالح از غیر آن مشخص باشد، بلکه قبرها باید ظاهری یکگونه و مانند هم داشته باشند، یا به شکل کاهان شتر و یا چارگوش باشند. اما اینکه برخی قبور صالحین را برجسته‌تر می‌کنند یا روی آنها چیزهایی می‌نویسند یا روی آنها بارگاه قرار می‌دهند، این همه از امور جاهلیت و تجاوز از حدود شریعت اسلام قلمداد می شود. در موطأ مالک رحمت الله علیه آمده است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: اللهم لا تجعل قبری وثنا یعبد اشتد غضب الله علی قوم اتخذوا قبور انبیائهم مساجد. بارالله، پس از من قبرم را بتی که مورد پرستش واقع بشود قرار مده. و افزودند که خداوند بر ملتی که قبور انبیای خود را مسجد قرار میدهند شدیداً خشم میگیرد. ابن جریر طبری از مجاهد رحمت الله علیه نقل کرده است که در مورد لات، یکی از بت‌های مشرکان که در آیه افرایتم اللات والعزی از آن ذکری به میان آمده، فرموده است لات شخصی بود که برای حجاج آرد گندم و شیر تهیه میکرد. وقتی مرد در کنار قبرش جهت تعظیم وی ایستادند. ابوالجوزا از ابن عباس رضی الله تعالی عنهما نیز نقل کرده که لات برای حجاج آرد گندم و شیر فراهم میکرد و چون در میان قوم به عنوان شخص خیرخواه معروف شده بود، پس از وفاتش در احترام و بزرگداشت او راه افراد و غلو را در پیش گرفتند و در کنار قبرش می ایستادند و معتقد بودند که قبرش باعث خیر و برکت است و در رفع ضرر و جلب منفعت تأثیر دارد و غیر مزخرفات که قبر پرستان امروزی نیز به آن معتقدند، تا اینکه قبرش به بتی تبدیل گشت. یعنی همین غلو و افراد در احترام و بزرگداشت بزرگان و افراد صالح و خیرخواه در جامعه بالاخره سبب چی شد؟ سبب اینکه از او بتی بسازند و او را به جای خداوند تبارک و تعالی پرستش کنند. با توجه به این حقایق پیداست که مشرکان زمان جاهلیت در آن روزگار الله جل جلاله را فراموش نکرده بودند و او را همچنان خالق، مدبر، مالک، رازق و رب همه چیز می‌دانستند، ولی گمراهی و انحرافشان این بود که الله جل جلاله را چنان که شرط معرفت است نمی‌شناختند و چنان که سزاوار ایمان و عبادت است به او مؤمن و عابد نبودند و حکومت و سلطه و قانونش را در کلیه امور و شؤون زندگی خیش نمیپذیرفتند، چنان که قرآن کریم به همین حقیقت اشاره می‌کند: و ما قدر الله حق قدره. آنها الله جل جلاله را چنان که باید شناخته شود نشناختند. به همین جهت مشرکان سعی می‌کردند که میان ایمان به الله جل جلاله و اعتقاد به بت‌ها که هر دو را داشتند جمع و رابطه‌ای برقرار سازند و از همین رهگذر بود که می‌گفتند دعا به آسمان می‌رود ولی بدون واسطه پذیرفته نمی‌شود. آنها فکر می‌کردند که عالم بالا همانند عالم پایین و دنیای مادیشان هست. آنها فکر می‌کردند که عالم بالا مانند دستگاه‌های قدرت روزشان میباشد که بدون رشوه، پارتی و واسطه بازی، قربانی و صدقه و اعمال نیک و حرف کسی پذیرفته نمی‌شود. در اثر این اشتباه به فکر واسطه بین الله جل جلاله و خلق افتادند تا بتوانند به وسیله آن واسطه ها دعا و حوایج خود را به الله جل جلاله برسانند و آنها را شریک دعای خود قرار دهند. پس از مدتی برای عبادت همین واسطه ها قیام کردند و فکر شفاعت در ذهنشان رسوخ کرد و آنان را مالکان نفع و زیان برای بشر محسوب کردند و معتقد شدند که آنها قدرت خیر و شر دارند و با سلطه غیبی که دارند میتوانند چیزهایی بدهند و یا بگیرند. قرآن کریم همین عقیدهشان را به شدت ملامت و نکوهش میکند و بهانه ایشان را که میگفتند ما این بت‌ها را از نظر ذات و گوهرشان عبادت نمیکنیم بلکه بدین جهت آنها را میپرستیم که ما را به خدای بزرگ و برتر که هم خالق ما و هم خالق معبودان ما و مالک همه چیز و همه کس هست نزدیک سازند. به طور قطع قرآن کریم این فکر و این عقیده آنها را مردود میشمارد و رد میکند، آنجا که میفرماید الا لله الدین الخالص والذین اتخذوا من دونه اولیاء ما نعبدهم الا لیقربونا الى الله زلفا ان
إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. هان تنها عبادت خالصانه و بی‌شایبه از شرک برای الله است و بس. کسانی که جز الله یار و یاورانی را برمیگزینند و بدانان تقرب و توسل میجویند، میگویند ما آنان را عبادت نمی کنیم مگر بدان خاطر که ما را به الله نزدیک گردانند. خداوند در روز قیامت میانشان و مؤمنان درباره چیزی که در آن اختلاف دارند داوری خواهد کرد. الله دروغگوی کفر پیشه را هدایت نمی کند. اسلام آمد و در همان قدم اول لازم دانست که این عقاید و افکار خرافی را برچیند و به جای آن عقاید و افکار نو بر اساس و پایه محکم جایگزین سازد. لذا کار را با محرفی دقیق الله جل جلاله شروع کرد و بسیار مصمم بود که در همان لحظه ظهورش الله جل جلاله را به طور کامل و شایسته به مردم بشناساند و چیزی که مقتضای این شناخت است دوباره برگرداند و تمام چیزهایی که در نزد مشرکین به جای الله جل جلاله و یا در کنار الله جل جلاله و یا واسطه الله جل جلاله قرار دادند را از بین ببرد و به همین جهت اعلان داشت الله لا شریک و برتر و در ذات خود یگانه و یکتاست. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد. بگو ای محمد با آنان اوست الله یگانه، الله الصمد، الله بی نیاز است، لم یلد ولم یولد، نه فرزند زاده و نه زاده شده است، ولم یکن له کفوا احد، و هیچ کس همتای او نبوده و نیست. و در رد ادعای باطل مشرکین و قبر پرستان می‌فرماید قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. بگو آیا دقت کرده اید درباره چیزی که به جز الله به فریاد می‌خوانید و عبادت می‌کنید؟ به من نشان دهید چه چیزی از زمین را خلق کرده‌اند یا اصلا در خلقت و گردش و چرخش آسمان‌ها مشارکتی داشتند؟ کتابی پیش از این قرآن یا یک اثر علمی برای من بیاورید اگر راست می‌گویید. همچنین اسلام اعلان کرد که مالک الله جل جلاله است فقط و تمام چیزهایی که در آسمان‌ها و زمین قرار دارند ملک او تعالی اند. ولله ملک السماوات والارض والله على كل شيء قدیر. پادشاهی آسمان‌ها و زمین فقط از الله است و الله بر همه چیز تواناست. همچنین اسلام اعلان کرد که الله جل جلاله در رزق و روزی دادن شریکی ندارد و رازق همه موجودات است. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. ای مردم، نعمتی را که الله به شما عطا فرموده یادآور شوید. آیا جز الله خالق دیگری وجود دارد که شما را از آسمان و زمین روزی برساند؟ جز او الهی وجود ندارد. پس با این حال چگونه منحرف و گمراه میشوید؟ همچنین اسلام اعلان کرد که غیر از او تعالی رب، ولی و حاکم دیگری وجود ندارد. قل اغیر الله اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت
أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركین. بگو آیا غیر از الله را سرپرست و یاور خود برگیرم، در حالی که او آفریننده آسمان ها و زمین است و او رزق میدهد و رزق داده نمی شود؟ بگو به من امر کرده شده است که نخستین مسلمان باشم و فرموده شد به من که نباش از جمله مشرکین. و همچنین اسلام اعلان کرد که الله جل جلاله در علم و آگاهی همتایی ندارد. إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. الله میداند و شما نمیدانید. و همچنین اسلام اعلان کرد که تنها اوست که میمیراند و تنها او تعالی زنده میگرداند. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. الله ذاتی است که شما را آفریده، سپس به شما روزی بخشیده است، بعد شما را میمیراند و سپس دوباره زنده تان میگرداند. آیا در میان شرکا و معبودانتان کسی هست که چیزی از این کارها را انجام میدهد؟ الله دورتر و برتر از این است که برایش شریک قائل شوید. همچنان اسلام اعلان کرد که هیچ کس جز الله جل جلاله دعا و فریادها را نمیشنود و اجابت نمیکند. أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ. نه بلکه میپرسیم کیست که به فریاد مضطر و درمانده میرسد و بلا و گرفتاری را برطرف میکند هرگاه او را به کمک بطلبد و شما انسانها را جانشین در زمین میسازد. آیا معبود دیگری با الله هست؟ واقعا شما بسیار کم پند میگیرید. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلی الكبیر. این بدین خاطر است که فقط الله حق است و هر آنچه که غیر از او میخوانند باطل هستند و تنها الله بلند مرتبه و بزرگوار است. همچنین اسلام اعلان کرد که پناه دهنده فقط الله است. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون. بگو چه کسی پادشاهی همه چیز را در دست دارد و او به همه پناه دهد و کسی را هم نمیتوان از عذاب او پناه داد. اگر فهمیده و آگاهید خواهند گفت فقط از آن الله است. پس چگونه فریب میخورید و سحر میشوید و دستخوش افسون شیطان میگردید؟ و بالاخره اسلام اعلان کرد که الله جل جلاله در تمام صفات و ویژگی آیش یکتا و بی‌نظیر است. و بالاترین وصف و صفات در آسمان ها و زمین متعلق به الله است. لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر. لیس کمثله شیء، هیچ کس و هیچ چیزی مانند او تعالی نیست،
اما با وجود این همه دلایل روشن و آشکار از قرآن کریم و سنت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، باز هم عده‌ای به سوی قبر پرستی و طلب کمک نمودن از مرده‌ها و زیارتگاه‌ها مشغولند. نه دلیل و برهان را قبول می‌کنند و نه گوش شنوایی برای شنیدن سخن حق دارند و متاسفانه بیشتر این افراد را زنان تشکیل می‌دهند که به زیارت‌ها و قبرها می‌روند، در حالی که در صحیح بخاری و مسلم و ترمذی از ابن عباس رضی الله تعالی عنهما روایت است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم زنانی را که قبرها را زیارت می‌کنند و همچنین کسانی را که روی قبرها مسجد و بارگاه می‌سازند و آنها را چراغانی می‌کنند نفرین کردند. آیا می‌دانید که نفرین رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یعنی چی؟ یعنی تباهی در دنیا و آخرت، یعنی قهر و غضب الله جل جلاله. جالب است بدانید که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پیش بینی نموده بودند که عده‌ای از این امت گمراه شده از شیطان پیروی نموده بت‌ها را خواهند پرستید. چنانکه دیدیم بسیاری از تازه مسلمان‌ها بعد از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مرتد شدند و به عبادت شیطان روی آوردند و عبادت شیطان یعنی عرفشنوی از او و رویگردانی از دین الله جل جلاله. چنانکه می‌فرماید: الم اعهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انه لكم عدو مبین. آیا حکم نفرستاده بودیم به سوی شما ای اولاد آدم که مپرستید شیطان را که وی دشمن آشکار شماست؟ پیروی از شیطان و از دستوراتش یعنی شرک ورزیدن به الله جل جلاله و ترک ایمان و ارتکاب گناه که اینها همه جزء عبادت شیطان محسوب می شود. همچنین فرموده است: قال الذين غلبوا على لنتخذن عليهم مسجدا. ولی بزرگان آن قوم گفتند ما مسجدی بر مدفن آنها میسازیم. این آیه سوره کهف در مورد داستان اصحاب کهف آمده است. گروهی که دارای اکثریت بودند و قصد تعظیم صالحین را داشتند گفتند ما در اینجا مسجد خواهیم ساخت و این از خصلت‌های شرک‌آمیز بود که متاسفانه امت محمد صلی الله علیه و آله و سلم نیز بدان مبتلا گشتند و متاسفانه بعضی از مشرکین و قبرپرستان این آیه را دلیلی بر جایز بودن ساختن گنبد و بارگاه بر بالای قبر می‌دانند و می‌گویند چگونه بر قبر ائمه اهل بیت و صالحین که از اصحاب کهف مقامشان بالاتر است بارگاه نسازیم و قبورشان را مرمت و تجدید بنا نکنیم، در حالی که قرآن میگوید بر گور اصحاب کهف مسجد ساختند. باید بگوییم که اگر قرآن را قبول دارید بدانید که اولا در آیه شریفه لفظ یتنازعون آمده و بنا به دستور صریح قرآن کریم که فرموده است: تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. یعنی اگر در چیزی که اختلاف کردید برای حل آن اختلاف آن را به الله و رسولش برگردانید اگر به الله و روز قیامت ایمان دارید. باید تفحص کنیم و دقت کنیم که قول کدام یک از دو گروه متنازع موافق تعالیم الهی است. دیگر این که در این آیه گروه اول که گفتند ربهم اعلم بهم، الله تعالی به حالشان آگاه تر است، در نظر خود حق را یاد کردند و نام مبارک الله جل جلاله را یادآور شدند. اما گروه دوم که می‌خواستند در آنجا مسجدی بسازند در نظر خود به هیچ دلیل شرعی تمسک نکردند و فقط مستبدانه بر عملی کردن نظر خویش اصرار کردند و از همه مهمتر این که دین و شریعت اسلام ناسخ شریعت و احکام و قوانین ادیان گذشته می باشد. گذشته از این پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و علی رضی الله تعالی عنه و دیگر صحابه رضوان الله علیهم اجمعین و اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم و تابعین و صالحین امت نیز این آیه را می‌دانستند، ولی چرا چیزی که اینها میگویند از این آیه استنباط نکردند و مطابق میل اینها عمل نفرمودند و برای کسی بارگاه و زیارت نساختند و مردم را به ساختن گنبد و مقبره و ضریح امر نفرمودند. حتی برخی از بزرگان اسلام را مخفیانه به خاک سپردند تا مبادا
قبرشان مزار شود. همچنین از تعمیر و تزیین قبور نهی می‌فرمودند. آیا مقام حضرت حمزه سید الشهدا که در رکاب پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم شهید شد از فلان سید و فلان امام و فلان خواجه و فلان پیر کمتر بود که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم برای آن بزرگوار مزار و گنبد و بارگاه نساختند؟ ثانیاً در آیه لفظ مسجد آمده و نفرموده لنتخذن علیهم قبة و ضریحا و مزارا. با وجود این که ساختن مسجد هم در کنار قبر ناجایز است، ولیکن آیا این همه مقبره و گنبد و بارگاه در ایران و عراق، افغانستان و پاکستان که بر قبور ائمه و حتی فرزندان و نوادگان آنها و صالحین و طالحین ساخته شده است و تعدادی از آنها در مکانهای دور افتاده و صعب العبور قرار دارد و مردم برای زیارتشان رنج سفر را به جان میخرند، مسجد است یا زیارتگاه یا مسجد چیز دیگری است؟ آیا ضریح و بارگاه امام رضا در مشهد و معصومه در قم و حسین رضی الله تعالی عنه در کربلا و سخیجان در مزار شریف و شاه دوشمشیره و تمیم انصاری در کابل مسجد است؟ و از همه مهمتر این که فرضاً سخن آنها را قبول کنیم که مسجد ساختن در کنار قبور جایز است، اما جواب این آیات مبارک قرآن کریم را چی میدهند که صراحتاً مسلمانان را از خواندن غیر الله منع نموده است؟ وانگهی آیا در این مساجد تنها الله جل جلاله یاد عبادت می شود یا همراه ذات پاک الله عزوجل صاحبان قبرها را میخوانند و پرستش میکنند؟ و حتی در بسیاری از این زیارتها و قبرها غیر از صاحب قبر حتی الله سبحانه و تعالی را کسی یاد نمیکند، در حالی که خداوند تبارک و تعالی درباره مساجد فرموده است که وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. مساجد مخصوص عبادت الله است، پس هیچ کس را همراه الله به دعا نخوانید. و می‌فرماید قل انما ادعو ربی ولا اشرك به احدا. بگو که من فقط الله را به دعا میخوانم و احدی را شریک او نمیکنم. و می‌فرماید ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم ان كنتم صادقين. یقینا کسانی را که جز الله میخوانید بندگانی مانند شمایند، اگر راست میگویید آنها را فراخوانید تا شما را اجابت کنند. و می‌فرماید والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. و آنهایی را که به غیر از الله به دعا می‌خوانید حتی مالک پوست هسته خرمایی نیستند، اگر بخوانیدشان دعای شما را نمیشنوند و اگر به فرض محال هم بشنوند جواب شما را نمیدهند و روز قیامت به شرک شما کفر می‌ورزند و هیچ کس مانند الله خبیر تو را آگاه نمی‌سازد. و می‌فرماید ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. و چه کسی گمراه تر از آن است که غیر از الله کسی را به دعا می‌خواند که تا قیامت او را اجابت نمی‌کند و آنان از دعای ایشان بیخبرند و اینگامی که مردم در روز قیامت محشور میشوند آنان دشمن ایشانند و عبادتی را که ایشان کردند انکار میکنند. و میفرماید قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد
بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمین. بگو آیا چیزی غیر از الله را بخوانیم که نه سودی به حال ما دارد و نه زیانی؟ و آیا پس از آن که الله ما را هدایت بخشیده است به عقب برگشت کنیم و دوباره مشرک شویم؟ همچون کسی که شیطان او را در بیابانها حیران و سرگردان به دنبال خود کشند، برای وی یارانی است که او را به سوی راه راست می‌خوانند که به سوی ما بیا. بگو ای پیامبر، بیگمان هدایت همان هدایت الهی است و بگو دستور یافته‌ایم به این که تسلیم پروردگار جهانیان باشیم، یعنی خالصانه او را عبادت کنیم و کسی را با وی شریک قرار ندهیم. پس ای برادر و خواهر مسلمان، آیا کسانی که درگاه پروردگار عالمیان را رها کرده و به درگاه فلان امام و ولی و امامزاده و پیر سر می‌نهند جاهل و نادان نیستند؟ مگر الله جل جلاله همان ذاتی نیست که ما و شما و همه مخلوقات از جمله همین امامان و اولیا را خلق نموده است؟ الله جل جلاله می‌فرماید که بجز ذات قادر و توانای او تعالی هیچ احدی اختیار چیزی را در دست ندارد. تولد، پرورش، حیات، مرگ، تندرستی، مرض، شفا، تنگدستی، توانگری، هدایت، ذلت، عزت، استجابت و بالاخره همه چیز به دست او تعالی است و بس. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغیر حساب. بگو پروردگارا ای مالک همه چیز، تو هر که را که بخواهی حکومت و دارایی میبخشی و از هر کس که بخواهی حکومت و دارایی را باز پس میگیری و هر کس را بخواهی عزت و قدرت میدهی و هر کس را بخواهی خوار و ذلیل میداری. خیر و خوبی در دست توست و بیگمان تو بر هر چیز قادر و توانایی. بخشی از شب را جزو روز میگردانی و بخشی از روز را جزو شب میگردانی و زنده را از مرده و مرده را از زنده پدید میآوری و به هر کس که بخواهی بدون حساب روزی میبخشی. برادران و خواهران مسلمان، الله جل جلاله میفرماید بگو الله مالک همه چیز است و همه امور به دست او تعالی است. پس اگر کسی به درگاه زیارتی یا قبری برود و او را مالک و متصرف بداند و از او چیزی بخواهد، جاهلی و نادانی نیست؟ آیا این عمل باعث غضب الله عزوجل نمیگردد که کسی را با او تعالی شریک بیاورند، در حالی که در جای دیگری از قرآن کریم میفرماید
مالکیت و حاکمیت آسمان ها و زمین از آن الله است و هر چه را بخواهد میآفریند. به هر کسی بخواهد دخترانی میبخشد و به هر کسی بخواهد پسرانی عطا میکند، و یا این که هم پسران میدهد و هم دختران را، و یا هر کس را بخواهد حکیم و نازای میکند. او بس آگاه و تواناست. اما متاسفانه امروزه بسیاری از مسلمانان فرزند، مال و ثروت و همه چیز را از قبرها و زیارتهای فلان امام و امامزاده و پیر و ولی میخواهند. واقعا انصاف و مروت مشرکین زمان جاهلیت بیش از انصاف مردم امروزی بود. آنها فقط خوبی و نجات و فریادرسی را به معبودان خیالی خود نسبت میدادند، اما مردم امروزی یا قبرپرستان امروزی بدی و گرفتاری و بیماری و آفت و مصیبت و ورشکستگی را به الله جل جلاله نسبت میدهند و در مقابل خوبیها را به زیارتها و قبرهای خود نسبت میدهند. مثلا میگویند خداوند فلان کس را مریض کرد، اما پس از تندرستی میگویند فلان مرده و فلان زیارت یا فلان پیر و ملا یا سید او را شفا داد. خداوند به فلان کس فرزندی نداده است، اما پس از اعطای فرزند میگویند صاحب فلان قبر به او فرزندی بخشیده است. اگر کسی فلج یا شل شود یا تکر و تصادف کند یا به حوادث دیگری بمیرد میگویند خداوند او را فلج کرد، خدا خواسته که او تصادف کند، این خواست خدا بود که بمیرد، ولی اگر از همان بیماری شفا پیدا کند و یا از خطری نجات یابد آنگاه میگوید او متوسل به فلان موجود یا فلان بنده مقرب خدا یا فلان امام و امامزاده و پیر و ملنگ شد و او را از این خطرات نجات داد. لذا نام او را مبارک میدانند و معتقدند که علیاذ بالله جهان هستی به خاطر او آفریده شده و اگر وجود او نبود بهشت و جهنم، دنیا و آخرت و خلاصه جهانی هم در کار نبود. پس اینها نام او را نوشته و به بازوی فرزندانشان میبندند و معتقدند این طلسم باعث میشود که او را از هر خطری، از جن‌زدگی، از زخم چشم یا نظر و از گرفتاری‌های احتمالی دیگر نجات خواهد داد و ارواح خبیثه را از او دور می‌سازد. واقعاً که جهالتی بیشتر از این جهالت وجود ندارد. در رد این کفریات و شرکیات الله عزوجل می‌فرماید: ایشرکون ما لا یخلق شیئا وهم یخلقون ولا یستطیعون لهم نصرا ولا انفسهم ینصرون. آیا چیزهایی را شریک الله می‌سازند که نمی‌توانند چیزی را خلق کنند بلکه خودشان هم آفریده می‌شوند؟ شرکا و معبودانشان نمی‌توانند ایشان را یاری دهند و نمی‌توانند خویش را کمک نمایند. و این تدعوهم الی الهدی لا یتبعوکم شما اگر معبودانتان را به فریاد خوانید تا شما را هدایت کنند و راه را به شما نشان دهند، پاسخ شما را نمیتوانند بدهند و خواسته هایتان را نمیتوانند برآورده سازند. برایتان یکسان است، خواه آنان را به فریاد بخوانید و خواه خاموش باشید و نخوانید. ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. به راستی کسانی را که به غیر از الله به فریاد میخوانید بندگانی مثل خودتان هستند، پس آنها را بخوانید اگر راست میگویید باید به شما پاسخ دهند. میبینیم که این آیات ادعای کسانی را که خیال میکنند افرادی غیر از الله جل جلاله هستند که میتوانند با آنها فرزندی عطا کنند چگونه مردود و محکوم به شرک میکند و میگوید آنان خود هم نمیتوانند برای خود کاری بکنند تا چه رسد به شما. یعنی اگر خودشان دارای فرزندی نشدند و الله جل جلاله نخواهد به آنها فرزند ببخشد چه کار میتوانند بکنند؟ یا اگر خودشان مریض شوند به چه کسی پناه میبرند؟ قرآن نشان میدهد
پیامبران الهی و امامان و زیارتها، همه کسانی که امروز مردم به آنها متوسل میشوند و از آنها طلب فرزند و حاجت و یا شفای مریض میکنند، خودشان از الله جل جلاله درخواست فرزند مینمودند، نه از غیر او. چنان که درباره زکریا و ابراهیم علیهم السلام میفرماید: هنالک دعا زکریا ربه قال رب هب لی من لدنک ذریة طیبة انک سمیع الدعاء. در آنجا زکریا پروردگارش را خواند و چنین دعا کرد: پروردگارا، از جانب خود به من فرزند پاکی عطا فرما که بیشک تو شنونده دعایی. و از زبان ابراهیم علیه السلام در آیه 80 سوره شعراء که می‌فرماید: و اذا مرضت فهو یشفین. و هرگاه من مریض شدم هموست که مرا شفا میبخشد، یعنی فقط الله سبحانه و تعالی شفا میبخشد. و همچنین می‌فرماید: آنان که از دنیا رفته و مردند نمیدانند چه زمانی برانگیخته میشوند، پس چگونه میتوانند از احوال و نیات و فریادهای بندگان الله آگاه باشند. والذین یدعون من دون الله لا یخلقون شیئا وهم یخلقون اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون. آن کسانی را که به جز الله به فریاد میخوانید، پس نمیتوانند چیزی را خلق کنند بلکه خودشان خلق میشوند. پس آیا باید مخلوقات ضعیف و امنو خود را به فریاد بخوانید یا خالق همه شما و کائنات را؟ آنها مرده‌اند و زنده نیستند و نمیدانند که هم خود و هم بندگانشان چه وقت زنده و برانگیخته میشوند. برادران و خواهران مسلمان، الله جل جلاله بندگان را ارشاد و راهنمایی کرده تا فقط او را بخوانند و غیر از او را نخوانند و وعده به اجابت داده است، آنجا که می‌فرماید: و اذا سالك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوة الداع اذا دعان فلیستجیبوا لی وليؤمنوا بی لعلهم یرشدون. و هنگامی که بندگانم از تو درباره من بپرسند، من نزدیکم و دعای دعا کننده را هنگامی که مرا بخواند پاسخ میگویم. پس آنان هم دعوت مرا بپذیرند و به من ایمان بیاورند تا باشد که آنان راه یابند. و فرموده است: وقال ربكم ادعوني استجب لكم. پروردگار شما را میگوید مرا به فریاد خوانید تا بپذیرم و اجابت نمایم. بله، الله جل جلاله میفرماید مرا بخوانید، اجابت میکنم، و نفرموده که بروید واسطه بیاورید تا شما را بپذیرم. و ما را راهنمایی کرده تا تنها از او کمک بخواهیم. ما در هر رکعت نماز چنین میگوییم: ایاک نعبد و ایاک نستعین. پروردگارا تنها تو را میپرستیم و تنها از تو یاری میخواهیم. آری برادر و خواهر مسلمان، اسلام با شرک و بت پرستی جنگید و با آوردن توحید و یگانه پرستی خالص و پاک خواست تا وساطت بین الله جل جلاله و بندگانش را و بت پرستی و قبر پرستی و کفر و شرک را از میان بردارد. از این رو تک تک افراد را در ارتباط با الله عزوجل برابر دانست و اعلان نمود که تمام افراد در بشریت با هم برابرند و همگی در مقابل الله جل جلاله بنده هستند و الله هم رب همه و پروردگار همه جهانیان است و به شخص ویژه یا قبیله خاصی اختصاص ندارد. و روی این معنی پافشاری و تاکید کرد تا مردم هیچ کس و هیچ فرشته و نه امامی، نه جنی، نه سنگی، نه فرد صالحی، نه زیارتی، نه قبری و نه پیری را واسطه قرار دهند و مقداری از عبادت خود را یا آنچه در معنی عبادت است با آنها متوجه نسازند. اگر چنانچه قرار باشد که کسی بین الله جل جلاله و بندگانش واسطه باشد، پیامبران الهی از همه کس در این کار شایسته تر بودند، چرا که همیشه با پروردگارشان در ارتباط بوده و پیام او را به مردم رسانیدند. آنان از هر کسی به الله عزوجل نزدیکتر و به درگاه او آبرومندتر بودند. اما اسلام این را نیز مردود می‌شمارد و میگوید
همه افراد ولو اینکه پیامبران الهی هم باشند در برابر الله جل جلاله برابرند و هیچ یک مالک نفع و ضرری برای خود و دیگران نیستند و به زمان و مکان مقید هستند. پس درخواست و خواهشها باید متوجه الله جل جلاله باشد، نه بندگان الله. حتی به خود سیدنا محمد صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید: قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله ولو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. بگو من مالک هیچ سود و زیانی برای خود نیستم مگر آنچه را که الله بخواهد. اگر چنانچه من غیب می‌دانستم منافع زیادی نصیب خود می‌ساختم و اصلا شر و بلایی به من نمی‌رسید. من کسی جز بیم دهنده و مژده دهنده مؤمنان نیستم. اگر این حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باشد، پس چگونه عده‌ای ادعا می‌کنند که صاحب فلان قبر یا فلان پیر یا امام یا ولی یا سخی جان علم غیب می‌دانسته و به داد بندگان می‌رسد؟ آیا کفری بدتر از این کفر وجود دارد؟ آیا شایسته است که پروردگاری که همه جا حاضر و ناظر است، از رگ انسان به انسان نزدیکتر است، خیانت چشم و آنچه را در سینه اوست می‌داند و از طرفی بسیار آمرزگار و مهربان است، واسطه و دلالی داشته باشد تا از طریق او بنده اش را ببخشد و یا حاجتش را برآورده سازد؟ برادران و خواهران مسلمان، هر کس بدون واسطه میتواند مستقیما و شخصا به خالق خود مرتبط گردد و شخصیت ناچیز خود را هرچند گناهکار هم باشد به قدرتی که اول و آخر و ظاهر و باطن است برساند و از او حوایج و درخواستها و نیازمندی‌هایش را بطلبد و رحمت و لطف و عنایت پروردگارش را بچشد. آنگاه ایمان و تقوایش محکمتر گردد. اسلام اصرار زیادی بر تقویت و استحکام این ارتباط دارد. افراد را متوجه می‌سازد که الله جل جلاله تنها برایشان کافی است و هر کس می‌تواند در تمام دقایق شب و روز از آن قدرت بزرگ که زمان و مکانی در وقت دعا برایش نیست استعانت بجوید و به او متوسل شود و پناهگاه خود قرار دهد. الله لطیف بعباده، خداوند نسبت به بندگانش مهربان است. و هو معكم اینما کنتم، هر جا که باشید الله هم با شماست. و نحن اقرب الیه من حبل الورید، و ما اشاره گردن به او نزدیکتریم. ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. از رحمت الله مایوس نشوید، زیرا از رحمت الله مایوس نمیشوند مگر قوم کافران. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. بگو ای بندگان من، ای کسانی که بر خودتان با گناه کردن زیاده رویم کرده اید، از رحمت الله ناامید نشوید. حتما الله همه گناهان را میبخشد، زیرا او بسیار بخشنده و بسیار مهربان است. امیدواریم که الله جل جلاله ما و شما را از جمله کسانی بگرداند که مشمول رحمت او تعالی شویم و گناهانمان را ببخشد. برادران و خواهران مسلمان، قابل تذکر است که زیارت قبور سنت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می باشد. ایشان در حدیثی که در مسند امام احمد رحمت الله علیه و دیگر کتب حدیث روایت شده است فرمودند: اینی کنت نهیتکم عن زیارت القبور فزوروها فانها تذکرکم الاخره. من شما را از زیارت قبور نهی کرده بودم، اکنون میگویم قبرها را زیارت کنید، زیرا که انسان را به یاد آخرت میاندازد. پس زیارت قبرها یک سنت نبوی است. لازم است که هر انسان به ویژه مؤمنان گاهی به قبرستانها سر بزنند و زندگی آخرت و پس از مرگشان را به یاد بیاورند. اما زیارت قبور آدابی دارد که در سنت صحیح ثابت شده است.
اول اینکه دعای زیارت قبور را بخوانید. هنگامی که به قبرستانی داخل میشوید این دعا را بخوانید که السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین و انا ان شاء الله بكم لاحقون اسأل الله لنا ولكم العافیه. سلام بر شما باد ای مؤمنان آرمیده، شما از ما سبقت گرفتید و ما هم ان شاء الله به زودی به شما ملحق خواهیم شد. و از دیگر آداب زیارت قبور این است که روی قبر ننشینید، قبر را لگدمال نکنید، در قبرستان نماز نخوانید، از یاد الله جل جلاله غافل نشوید، از مردگان کمک و نیاز نخواهید. و در پایان دعا می‌کنیم که بار الها جامعه اسلامی ما را از وجود تمام موانع توحید و اسلام خالص محمدی و دلهایمان را از تمام کدورتها و شرک و بدعتها و زنگارهایی که چه بسا مانع رسیدن به الله جل جلاله گردیده پاک گردان و امت اسلامی را به وسیله از قرآن کریم و سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم امتی قوی و توانا و با عزت بگردان. آمین. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و حبیبنا محمد و علی آله و صحبه و سلم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.